این سخنها برای خود تو بخشیده شده است. ای یار، تو مگر دزدی که از من خوشبختی را دزدیدی؟ خنده و آرامی دنیای زیبایم را با خودت بردی. پس بی‌وفا کیست؟ خودت بگو. منی که برایت شادی ها آوردم و تویی که برایم غم ها بخشیدی. اکنون باور کردم که کسی را دوست بداری او تو را دوست نمی داشته است. هر کسی را دیدن بخواهی او تو را دیدن نمی خواسته است. به هر کسی که نیکی کنی آزارت می داده است. به کسی خنده هدیه کنی گریه ها را تکرارت می کند. من هم مثل تو با تو هم نشین می شوم. یعنی مثل تو یک انسان جفاکار و ستمکار می شوم. در چهره من دیگر اصل آن انسان مهربان را نمی بینی. عزیزی دل من، نگو از کی آموختی خیانت و بی‌وفایی را، چون که در این کار استادم تو هستی. آره، تو آموختی برایم بی‌وفایی و خیانتکاری را. فیروز پرده. خوش به حالت که کنار او حالت خوب است. خوش به حالت که مثل من تنها نیستی. یادت هست می گفتی بی تو دنیای من بیرنگ است. اما کار تقدیر را بین، دنیای تو رنگین و دنیای من بیرنگ گشته است. چون که تو مرا نیو و دیگری را دوست داشتی. با یک اشتباه هم از من دل کندی. کاش سزای تنها گذاشتن مرگ می بود. شاید از ترس جانت هیچگاه مرا تنها نمی گذاشتی. عزیزی بی‌وفایم، دیگر برایم فایده ندارد، چون تو کنار دیگری حالت خوش است. ای کاش روزهای گذشته باز آید و من همیشه کنار تو باشم، چون که در این دنیا زندگی کردن بی تو معنی ندارد. آره، معنی ندارد. تو میدانی وقتی که دلم رو می شکنی، فراموش نکن که روزی به تیکه پاره هایش زار می شوی. روزی می شود که برای مرا پیدا نمودن مثل ماهی که به آب می ماند تمام دنیا را می کابی. ولی افسوس حتی از من نشانه هم نمی یابی. برایم عزیز دل بودی. تنها برایت یک عکس من یادآوری مانده بود. از این پس روی همان عکس هم نویس این مرده است و عکسم را آتش بزن. پس از خاکستر شدن عکسم برایم یک کف دعا کن. بگو لایقم نبودی، کاش از زندگیم زودتر می رفتی. میدانی شب به آسمان نگاه کردم و از ماه پرسیدم چرا وقتی آفتاب می براید تو خودت را پشت ابرها پنهان میکنی؟ میدانی ماه برایم چی گفت؟ اگر آفتاب مرا ببیند ماه خودش به یادش می آید و باز دوباره می سوزد.
گفتم کاش انسان ها نیز از تو عبرت بگیرند تا دلی را که زخمی کرده اند باز بالایش نمک نپوشند. با احترام، فیروز امینیان.